تو میبینی حاله میاد. نفیس من نمیاد میاد. مامان بزرگ، تا الان نیومده، پس از این به بعدم نمیاد. نفیس من میاد حالا پسر من میاد. نمیاد مامان پسر بزرگ، من میاد. اون هیچ وقت نمیاد. نفیس من میاد. اون میاد. پسرم میاد. حالا پسرم میاد. نمیاد مامان بزرگ، وقتی تا الان نیومده از این به بعدم نمیاد. وای خدا، شما چرا حتما نمیفهمی؟ میاد. چرا اینو نمیفهمی؟ نمیاد، هیچ وقت نمیاد مامان بزرگ، نمیاد. مامان بزرگ، مامان بزرگ، مامان بزرگ، مامان بزرگ منو ببخشید، مامان بزرگ منو ببخشید، منو ببخشید. نفیس من داره میاد. درو باز کن. نه مامان بزرگ، داره میاد. نه مامان آره بزرگ. داره میاد. درو نه. باز کن. من درو باز کن. نفیس داره نه میاد. مامان. درو باز